سلام دوستان، امروز میخوام در مورد اینکه در هر ترید باید چقدر ریسک کنیم تا هم منطقی باشه و هم بتونیم بیشترین برآیند رو از استراتژیامون داشته باشیم صحبت کنم که یک مبحث بسیار مهمه. پس لطفاً تا آخر ویدیو همراه من باشید. خب برای اینکه متوجه بشیم که در هر ترید باید چقدر ریسک کنیم تا بیشترین برآیند رو داشته باشیم از استراتژیمون و خب دراو داون کلمون هم کمترین مقدار باشه و منطقی باشه در حد تحمل روانیمون، باید یک کارهایی رو انجام بدیم که من سعی میکنم توی این ویدیو کامل توضیح بدم. من حدود 4 ماهی میشه داخل کانال ویدیو نذاشتم، هم وقتگیر بود واقعا ویدیو ضبط کردن و مخصوصا ادیتش و هم زیرنویسیناش که دست خودم بود به جز زیرنویس بقیه کاراش. و خب الان یه ادیتور خوب یکی از دوستانم هست که به اون میسپرم. سعی میکنم بیشتر ویدیو ضبط کنم و زودتر مباحث اولیه رو تمام کنیم تو کانال. خب چند دسته از انواع مدیریت ریسک داریم که من 5 دسته‌شون نام میبرم و سعی میکنم بهترین گزینه رو ازش بتونیم جدا کنیم. اولیش که لات سایز ثابته، مثلا تو هر پوزیشن مثلا 1 لات ریسک کنیم. خب این میشه اولین روش مدیریت ریسک ما که من خودم از این استفاده نمی کنم. دومین روش میزان درصدی ثابته، یعنی ما 1% ثابت از حجم بالانس اکانتمون رو داخل هر پوزیشن بتونیم ریسک کنیم. گزینه بعدی میزان دلار ثابته، یعنی یه میزان دلاری رو که مثلا تو حساب مثلا 100k $1000 در هر پوزیشن ما ریسک کنیم. این میزان دلاری و میزان درصدی تو پراپا زیاد تفاوتی نداره، چون ما همش برداشت سود داریم، در بلند مدت زیاد تفاوتی ایجاد نمیشه. ولی خب تو حساب شخصی من این درصد ریسک رو ترجیح میدم نسبت به اینکه دلار ثابت باشه، چون هم توی ضررها کمتر میشه و هم توی سودها کم کم حساب رشد کنه این میزان بیشتر میشه. دو روش دیگه هم داریم که من توی کادر جدا کلا بذارمشون بهتره. یکی روش گریده، یکی هم روش مارتینگله که من سعی میکنم توی ویدیو جدا در مورد این دو روش صحبت کنم، چون برای افراد عادی و تو بلند مدت من این روش ها رو زیاد خوب نمیبینم، چون تو بلند مدت بالاخره یه باگ اتفاق بیفته این دو روش کلا حساب کال مارجین میشه. ولی خب یه روش هایی هست که بتونیم از این دو روش استفاده کنیم و منطقی هم باشه که من توی ویدیو جدا توضیح میدم و بهتره که تو این ویدیو نباشه. خب من ترجیح خودم این گزینه است که میزان درصدی ثابت باشه، یا گزینه دوم میزان دلاری ثابت. تو پراپا زیاد فرقی نداره ولی تو حساب شخصی من این گزینه رو ترجیح میدم. یه لات سایز ثابت هم داریم که مثلا 1 لات در هر پوزیشن ریسک کنیم، اینا من در مورد این صحبت نمی کنم. برای اینکه بدونیم در هر پوزیشن چند درصد ریسک کنیم به مقدار ثابت که هم منطقی باشه، هم تو بلند مدت به مشکل برنخوریم، هم سودهامون بیشترین برآیند رو داشته باشه، یک کار خیلی منطقیه. اول اینو بگم که خب هرچی کمتر باشه که بهتره، مثلا میتونیم 0.2% ریسک کنیم یا 0.5% ریسک کنیم تو هر پوزیشن و این نگرانی هم نداره. ولی خب روشی که بیشترین برآیند رو داشته باشه با کمترین دراو داون و منطقی هم باشه من الان در موردش صحبت میکنم. برای اینکه بتونیم این درصد رو به دست بیاریم اول که نیاز به بک تست داریم که ویدیوهای قبلی رو میتونید مشاهده کنید. من بالا هم تگ میکنم، هم تو دیسکریپشن هم میذارم لینکاشو. ویدیوهایی در مورد بک تست و میزان هر استراتژی رو باید جدا جدا بک تست بگیریم و غیره. دومین گزینه که باید همیشه حواستون باشه، ما این درصد رو برای هر استراتژی متفاوت لحاظ میکنیم. مثلا استراتژی که وین ریت 70 داره با R/1، این درصد فرق داره با استراتژی که وین ریت 20 داره با R/, مثلا 8-9. خب این مطمئنا فرق داره. پس ما میخوایم بیشترین برآیند رو داشته باشیم. من سریعتر برم سر اصل مطلب. زمانی که ما بک تست میگیریم داخل سافت فور افیکس، اکسپرت سافت فور افیکس که تو ویدیوهای قبلی معرفی شده، و خب هر روش بک تستی که بگیریم میتونیم تو برگه یادداشت کنیم و از اکسل همچنین نمودارهایی رو بگیریم، زیاد تفاوتی نداره. و میزان دراو داون رو هم میتونیم هم دستی حساب کنیم، هم سافت فور افیکس برامون یه دراو داون کلی رو اینجا قرار میده که البته این برای 100 معامله است تو بلند مدت و بیشتر از 1000 تا معامله این تا 4 هم رسیده. برای 3 احتمالات دیگه ممکنه حتی مثلا تو 4000 تا معامله تا 10 هم برسه.
ولی خب بیشترین احتمالش همین 2% بوده که بیشتر اتفاق افتاده. مثلا اون 3.5% که من میگم 4 کلا یه بار فکر کنم اتفاق افتاده تو نمودارمون. داخل این استراتژی که آر پایینی هم داره، کمتر از یکه تو بلند مدت، آره کمتر از یکه، ولی خب وین ریت بالایی داره. تو استراتژی مختلف متفاوته دیگه. مثلا آر 10 شما بخواید اصلا تو هر پوزیشن 1% ریسک کنید که اصلا این 2% عمرن تو 100 تا پوزیشن هم فکر نکنم این 2% بمونه، حتما خیلی عددش بالا میره. پس زیاد حساس نباشید نسبت به این موارد، ایناشون بستگی به وین ریت و آر داره. من میخوام پراپ رو مثال بزنم، پراپ با دراوداون 12% رو مثال بزنم که تو پراپ های ایرانی بیشتر همین موارده، 12% تو 2 مرحله یا. و خب میخوام مثالمون بر اساس این باشه و حد روانیمونم 7% یا 8% باشه. یعنی ما 8% ریسک کنیم دیگه منطقمون خارج میشیم، یه زورایی که ما 8% ریسک کنیم کلا از منطق ممکنه خارج بشیم و اعصابمون خورد بشه. پس ما 8 و 12 اینو یادتون بمونه تا من برم چیزای بعدی رو توضیح بدم. زمانی که ما همچین نموداری رو میگیریم و با سافت فور فیکس مثلا 2 معامله، چون ما اینجا دیگه درصد برامون مهم نیست، ممکنه تو هر پوزیشن 0.5% باشه و این 2 باشه و اونجا میشه 4 معامله. اینجا چون 1% ریسک شده و 2% دراوداون داریم، ما میگیم 2 معامله. ما 2 معامله دراوداون داریم. حالا این مبحث معامله و درصد رو هم یکم فکر کنید متوجه میشید که در مورد چیه. چون ما تو این بک تست ها تعداد معامله برامون مهمه، درصد اصلا مهم نیست. الان میزان این رشد درصدی برای من مهم نیست، میزان تعداد معامله ایه که تو سود رفته، این برای من بیشتر ارزش داره از درصد. چون درصد ما باید تو لایو بازار با اکسپرت ها یا دستی خودمون تصمیم بگیریم چه درصدی بذاریم. مثلا من دیگه منطقی نیست دیگه تو چالش مثلا بیام 1% ریسک کنم، 1 ماه زمان بذارم برای مرحله اول. خب میام این ریسکو چون دراوداون پایینه، یا حالا مثلا 3.5 در نظر بگیریم یا 4، میام 2% ریسک میکنم تو مرحله اول، این روش خودمه. مرحله دوم حالا کمتر، مثلا 1.5% در سایکل های بازار بیشتر تصمیمم میگیرم و مرحله ریل همون 1% رو من ریسک میکنم، چون بیشتر افزایش بالانس اکانت برام مهمه تا سودی که میخوام بگیرم و دراوداون کل این خیلی ارزش داره که کم باشه. خب زمانی که این دوه ما نمیایم اینو در نظر بگیریم، مخصوصا حالا سافت‌ور فیکس شناوره. مثلا اگه معامله بعدی ما اینجا بیشتر تو ضرر میرفت، این میشد 2.5. ولی خب وقتی تو لایو بازاری و استیتمنت متا تریدر رو میگیریم، این دیگه شناور نیست. مثلا اگه ضرر نداشته باشیم، حتی 99% هم تو ضرر رفته باشه برگرده، اینجا 0 لحاظ میکنه، دراوداون کل رو 0 میذاره که تو روش‌های گریت خیلی میبینید دراوداون خیلی پایینه. زمانی که دراوداون کل 2 ما میتونیم، زمانی که 12% دراوداون کل داریم، یعنی ما میتونیم تو هر پوزیشن اینو 2 لحاظ نمی‌کنیم، یادتون باشه 3 لحاظ می‌کنیم، چون معامله بعدی ممکنه تا نزدیک حد ضرر بره و برگرده. پس ما اینو 3 لحاظ می‌کنیم. حالا تو این مثال من که خودم 6 لحاظ می‌کنم وقتی می‌خوام این روش رو بچینم. زمانی که 3 لحاظ می‌کنیم ما تو هر پوزیشن یعنی میتونیم 4% هم ریسک بکنیم تو این استراتژی با همین برآیند، یعنی ما بقیه‌اش رو ندونیم. میتونیم 4% ریسک بکنیم که ارزشش هم داره به نظرم برای مثلا مرحله اول چالش، اگه پول اضافه باشه و حجم اکانت پایین باشه. یعنی هرچی اکانت میره بالا دیگه، مثلا حساب $5000 4% به نظر من ارزش داره. مثلا حساب 200k نمیاد کسی 4% ریسک کنه، تا حد امکان پایین میاره، هم از لحاظ روانی که بستگی به خود شخص داره، من بر اساس میزان ریسک که میخواد تو هر پوزیشن انجام بده. ما میتونیم 4% ریسک کنیم، ولی روش خودم چیه؟ من اینو میام 8، 7 و حتی 6 لحاظ میکنم دراوداون کل رو تو ذهنم که من از 6% بیشتر بشه حال رویم مثلا آنچنان مساعد نیست دیگه. میام 6% لحاظ میکنم و تو هر پوزیشن تو مرحله اول اکانتم 2% اجازه دارم ریسک کنم، اگه بر اساس فقط همین تعداد باشه، همین 100 معامله بک تست باشه. که من صحبت میکنم در مورد اینکه چه تعداد باید بک تست بگیریم برای استراتژی‌های مختلف تا مطمئن بشیم و بعد اونجا بهتر میشه لحاظ کرد. وقتی 2% ریسک کنم، پس در حد ایمن قرار دارم، یعنی میتونم تو هر پوزیشن 2% ریسک کنم بدون اینکه استرس اضافی داشته باشم و 3 بارم حتی دراوداون 3 رو تجربه کنم اوکی باشم. این دیگه بستگی به خود تریدر داره چقدر لحاظ میکنه. بعضیا میتونن تا 12 هم لحاظ کنن، بستگی به خود تریدر داره.
خب بحث بعدی که پیش میاد این که تک ستاپ بوده. ما تو این ستاپمون، تو این استراتژیمون 2% ریسک میکنیم. حالا مثلا بخوام 2 تا استراتژی همزمان توی حساب انجام بدم چه روشی رو پیشنهاد میکنیم؟ این دیگه بستگی به استراتژی داره و میزان دراودان. من یه مثال کامل میزنم از مثلا 3 استراتژی مختلف داریم چطوری باید لحاظ کنیم. امیدوارم که مفید واقع بشه. من اینا رو پاک کنم. وقتی ما 3 تا استراتژی مختلف داریم که یکی دراودان کلش 2% باشه، یکی دیگه 4% و یکی دیگه هم 6%. و دراودان کل حساب پراپمون یا حساب شخصیمون که تو ذهنی هم هست 12% باشه. یعنی میزان دراودانی که ما میتونیم تجربه کنیم، قرمز بذارمش، 12% باشه. خب زمانی که ما 3 تا استراتژی همزمان میخوایم استفاده کنیم دیگه منطقی نیست که وقتی تو این 4% ریسک میکنیم یا مثلا کمتر یا بیشتر تو این یکی هم بیایم 4% ریسک کنیم، تو این یکی هم 4% ریسک کنیم. این دیگه مسلماً منطقی نیست. ما میایم چیکار میکنیم؟ برای اینکه ببینید استراتژی‌های مختلف که حساب استفاده میشه، این که 3 تاشون مثلا همزمان تو دراودان برن خیلی کمتره. به خاطر همین میگم شیب نمودار، حالا مثلا یه ویدیو ضبط میکنم چرا مثلا چند استراتژی بودن از تک ستاپ بودن یا تک استراتژی بودن بهتره تو بلند مدت، چون احتمالات میگه امکان این که این 3 تا با هم دیگه برن تو حالت دراودان کل خیلی کمتر میشه. حالا دیگه 3 تا استراتژی مختلف هم 3 تاشون با هم دراودان کل برن توی مدت زمان که ما حسابمون فیل بشه. پس خیلی بهتره دیگه اینجوری. وقتی 3 تا استراتژی داریم با همچین دراودان هایی، ما تو این حساب میتونیم 2% ریسک کنیم. وقتی همه رو هم جمع کنیم و میشه 12، اینجا دیگه 6 به اضافه 4 به اضافه 2 میشه 12. پس ما منطقیه که تو هر پوزیشن دقیقاً 1% ریسک کنیم. یعنی دراودان کل همه اینا رو جمع کنیم، تقسیم کنیم دیگه 1% ریسک میشه. تو هر پوزیشن من اینجا 1% ریسک کنم، اگه همه اینا با هم دیگه برن تو دراودان کلا من 12% ضررم میشه که منطقیه کم کمتر باشه دیگه. 12 احتمالات اجازه میده ما اینقدر ریسک کنیم، مخصوصا تو حساب پراپ که زیادش حساب دست میره، یه حساب دیگه خریداری میشه که باز احتمال خیلی کم میشه پشت سرم حساب دست بره با همچین دراودان هایی و همچین ریسکی. واقعا خیلی کم میشه. من خودم این ترجیح میدم به هر کاری که فعلا هم که حساب فیل نشده با این روش. ولی اگه یه روز فیل شد میام یه ویدیو در موردش ضبط میکنم، توضیح میدم که باید چیکار کنم. خب پس اینجوری دیگه حد روانیمون هم زیاده، هم بیشترین برآیندمون رو میتونیم داشته باشیم داخل سودها، هم یه حد ایمنی داریم برای 12% دراودان. و برای دراودان‌های روزانه و اینا که حسابای پراپ دارن شاید در آینده بردارن، چون هرچی باشه کم کم پراپ ها قوانینشون رو آسان‌تر میکنن، باید یه جوری تعداد معامله در روز رو بچینید که بیشتر از 5% ضرر نشه دیگه. منطقیه دیگه. به 4% رسید 4 تا ببوس بذار کنار، اصلا مهم نیست که فکر نکنم 4% برسه واقعا تو بلند مدت. استراتژی های مختلف با 1% ریسک 4% ضرر پشت سرم رو تجربه کنه احتمالش کمتره، ولی اگه اتفاق افتاد 4 تا بذار کنار دیگه. لازم به معامله نیست دیگه که بیایم ما مثلا اینقدر خودمون رو پیچیده کنیم، از ریسکامون رو تغییر بدیم و اینا. به 4% رسید یا دراودان‌های شناوری یا اینا رسید 4 تا ببند، اصلا مشکلی نداره. احتمالات بازار اجازه سود کردن بعداً هم میده، بازار جایی نرفته که. یه مبحثی هم که اول ویدیو من گفتم مطرح میکنم اینه که نسبت به استراتژی مختلف ما باید چند تا بک‌تست بگیریم که به حد ایمن باشه. ببینید این بستگی واقعا به احتمال برد و آر داره. برای اونایی که احتمال برد بالایی داره، من اینو منطقی میبینم نسبت به شخص خودم و تجربه‌ای که داشتم، اینه که برای احتمال بردهای بالاتر اشکالی نداره اگه این تعداد کمتر باشه. مثلا 300 تا معامله کافیه برای استراتژی که وین ریت 80 داره، که من البته بیشتر همیشه لحاظ میکنم ولی کافیه. یا برای مثلا وین ریت 70 مثلا 400 معامله واقعا کافیه دیگه، لازم نیست بیشتر بک تست بگیریم دیگه. بقیه‌اش تو لایو بازار و فوروارد تست و اینا میتونید لحاظ کنید و تجربتون رو بیشتر کنید نسبت به اون استراتژی. اما برای ریوارد هایی که مثلا 3 یا 4
و وین ریت های 25 دارن، چون این احتمال پشت سر هم ضرر خوردن خیلی بیشتر میشه و تعدادش خیلی بیشتر میشه. ممکنه یه جایی خیلی مثلا این تعداد اونقدری بشه که شما حساب کتابش رو نداشته باشید، پس باید یه تعداد معامله بیشتر باشه که همه جای سایکل های بازار رو دیده باشید دیگه. مثلا من خودم اگه این همچین ریوارد هایی داشته باشم، ریوارد های 4 و 3 باشه، مطمئنا بیشتر از 1000 معامله لحاظ میکنم. یعنی تعداد 1000 معامله رو کم کم باید لحاظ کرد واقعا برای ریوارد های 2 به بالا. حالا ریوارد 2 هم بود مثلا 700 معامله، ولی ریوارد های پایین و احتمال برد های بالا، خب من خودم 300 معامله هم دیگه جدیدن ترجیح میدم که باشه. 300 معامله باشه کافیه. خب من یه موضوعی رو مطرح کنم، برای اینکه مثلا ما میخوایم 1% ریسک کنیم ولی نمیتونیم سریع محاسباتمون رو انجام بدیم، مثلا تو تایم فریم های پایین تر مثل تایم فریم های 1 دقیقه. خب اکسپرت های مدیریت سرمایه واقعا گزینه مناسبیه. من خودم اصلا اکسپرت های مدیریت سرمایه خیلی کارم راحت تر کرده دیگه. قبلا مثلا همیشه ماشین حساب کنار دستم بود یا اکسل باز بود، ولی خب الان با یک کلیک خودش محاسبات رو انجام میده. سعی میکنم توی یه ویدیو کامل که اگه ضبط کرده باشم این بالا لینکش رو میذارم و اگه ضبط نشده باشم که اینجا نمیبینید فعلا، سعی میکنم اکسپرت هایی که خودم استفاده میکنم، اکسپرت های مدیریت سرمایه مناسب و اکسپرت هایی که میشه کنار چارت ازشون استفاده کرد، مثل آلرت های قیمتی و غیره که خیلی کار رو راحت تر میکنه، نام ببرم و کاملا توضیح بدم. سعی میکنم دیگه زودتر ویدیو ضبط کنم، زودتر آپلود کنم تو کانال تا مباحث اولیه زودتر تمام بشه و به مباحث اصلی و یکم تخصصی تر برسیم. امیدوارم نهایت استفاده از این ویدیو برده باشید. موفق و پرسود باشید.